آفتاب، سلامی به زیبایی شهر زیبای شارجه. به دومین برنامه از لبخند بزنید شما در شارجه هستید خوش اومدید. امروز هم قراره با همدیگه یک سفر کوتاه داشته باشیم به یکی از مکانهای دیدنی و زیبای این شهر، جزیره نور در بحیره در قلب شهر زیبای شارجه. دکتر سلطان بن محمد القاسمی جدا از چشمانداز فرهنگی و ادبی که دارن، همیشه به دنبال برقرار کردن جایگاه‌های مناسبی برای گردهمایی‌های خانوادگی بودن و این شهر رو به یک شهر دوستدار خانواده تبدیل کردن. یکی از اون مکانهایی که ثابت میکنه این شهر همیشه دوستدار خانواده است، جزیره النوره. برای ورود به این جزیره باید اول اینجا بلیتتون رو تهیه کنید و بعد وارد جزیره زیبای النور بشید. جزیره که به یک مکان محبوب برای خانواده‌ها تبدیل شده، از زمان بازگشایی در دسامبر 2015 جوایز بین‌المللی متفاوتی رو به خودش متعلق کرده. جایزه بهترین معماری، جایزه طراحی IF و جایزه طراحی آلمان. با همدیگه بریم ببینیم در قلب شارجه چه چیزی در انتظار ماست. به زیباترین قسمت از جزیره النور اومدیم، خانه پروانه‌ای. خانه پروانه‌ای که بیش از 500 پروانه از 20 گونه مختلف رو در خودش جای داده، بزرگترین جاذبه این جزیره است. این خانه پروانه‌ای که در یک ساختار ارگانومیک با طراحی ویژه و یک طراحی الهام گرفته از طبیعت و فناوری، یک جاذبه بسیار زیبایی رو در این جزیره به وجود آورده. این فضای رویایی که پوشیده از گیاهان و درختان طبیعی، یک پناهگاه و استتار کاملی رو برای پروانه ها به وجود آورده که فکر کنن توی خونه خودشون هستن. همچنین دمای محیط رو خیلی ایدئال برای پروانه ها نگه می‌داره و اجازه میده نور طبیعی به این پناهگاه برسه. اما متاسفانه عمر این بالزن‌های رنگارنگ و زیبا بسیار کوتاهه و این قانون طبیعته که با اون نمیشه جنگید. برای همین هر 10 روز یک بار 500 پروانه، 500 پیله پروانه رو به این مکان میارن و در این فضاهای شیشه‌ای نگهداری میکنن. این پروانه ها در اول صبح بعد از 10 روز از پیله‌شون خارج میشن. من به شما پیشنهاد میدم حتما به این مکان زیبا بیایید، به خانه پروانه‌ای در جزیره النور، اینجا که پر از پروانه‌های رنگارنگ و گونه‌های متفاوته و بیایید ببینید طبیعت چه چیزهایی رو برای نشون دادن به ما داره. همینطور که می‌بینید در این مکان یه قسمت‌هایی تهیه دیدن برای پروانه‌ها تا بتونن خودشون رو تغذیه کنن.
یکی از اون پروانه‌های بسیار خاص و زیبایی که توجه منو جلب کرد این پروانه است که به شکل برگ درخته. من مطمئنم اگر این پروانه روی درخت‌های پاییزی بشینه تشخیص دادن اینکه پروانه است یا برگ بسیار برای هممون سخت میتونه باشه. همینطور که دیدین اینجا خونه‌ای برای 500 پروانه بود از گونه‌های مختلف که از کشورهای مختلفی وارد این خونه میشن. این مکان جزیره النور فقط خونه‌ای برای پروانه‌ها نیست، بلکه اینجا یک مکانی برای گیاهان و درختان خاص و متفاوتی هست که اونها رو به شما نشون خواهیم داد. بریم ببینیم توی این جزیره چه گیاهانی و چه درختانی رو انتظار ما میکشن. بعد از خونه پروانه‌ای اومدیم در مجاور اون و به کافه النور رسیدیم. برای اونهایی که دوست دارن در حین گشت و گذار در جزیره النور کمی استراحت کنن، قهوه‌ای بنوشن یا غذایی بخورن، این مکان کوچک اما زیبا جایگاه بسیار خوبیه. همینطور که می‌بینید امروز بازدید مدرسه از این خونه پروانه‌ای بوده و بچه‌ها رو می‌بینید که با چه شوق و ذوقی در این مکان نشستن و همینطور گشت و گذار می‌کنن. کافه النور با مجموعه سالم از نوشیدنی‌های گوارا و غذاهای خوشمزه در این مکان کوچیک برای شما جایی رو به وجود میاره که بتونید از یک میان وعده بسیار لذیذ لذت ببرید. این کافه هرچند که کوچیکه اما در شب با نورپردازی خاص خودش اینجا رو به یک شب رویایی برای شما تبدیل میکنه. دیدن پروانه‌های رنگارنگ و نشستن در کافه النور و همینطور گپ و گفتگویی با دانش آموزان با هم بریم بقیه جاذبه‌های این جزیره رو و طبیعت این جزیره رو کشف کنیم و ببینیم چه چیزهای زیبایی دیگه‌ای توی این جزیره میتونیم با هم دیگه ببینیم. وقتی میگیم جزیره النور یعنی همه چیز در مورد جشن هنر، طبیعت و خلاقیت که این در هر قسمتی از این جزیره مشهوده، از مجسمه ها گرفته تا تأسیسات هنری. وقتی که به این جزیره قدم میذارید شما خودتون رو در یک دنیای کاملا متفاوت میبینید، دنیایی که خلاقیت شما و تخیل شما رو القا میکنه. خلاقیت فضای خودش رو در تأسیسات هنری و مجسمه‌های این جزیره پیدا کرده. این جزیره با همکاری هنرمندان و مجسمه سازان معروف اثرات هنری زیادی رو خلق کردند که مکمل پیشنهادات جزیره بوده و همینطور با محیط فرهنگی و هنری این جزیره یک پارچه است. انتظار شاید یک واژه استرس برانگیز و یا زیبا برای زنان اماراتی بوده که در دوران قبل از نفت کنار دریا می ایستادن و در انتظار شوهران خودشون بودن که از جمع‌آوری مروارید برگردن. انتظار یک واژه بسیار زیبا. یک هنر همه جانبه پایداره که گذشته و حال امارات رو منعکس میکنه.
شما میتونید بعد از گشت و گذارتون در این مکان بسیار جالب اگر خسته هستین به اینجا بیایید و بعد از آرامشی که میگیرید به بقیه راهتون ادامه بدید. در حالی که تأسیسات هنری الهام بخش نقش زیبایی رو در این جزیره ایفا می‌کنند، در نوک شمالی جزیره درست در دل طبیعت سنگ‌های فسیلی رو مشاهده می‌کنید که بسیار زیبا هستند. سنگ‌های فسیلی که مثل نگهبان این جزیره عمل می‌کنند و از مزیت‌های اون سن و همچنین قدرت این سنگ هاست. یکی از مکان‌های محبوب برای بچه‌ها زمین بازی تفریحیه که اینجا رو به یک جاذبه تفریحی برای اونها تبدیل کرده. جایی که قاب‌های کوهنوردی و طناب‌های شکلدار و چیزهای زیادی دیگه‌ای که وجود داره بچه‌ها رو ساعت‌ها مشغول نگه می‌داره. درختان زیبایی که دور تا دور این زمین بازی رو فرا گرفته سایه‌های خوبی رو برای بچه‌ها ایجاد می‌کنه تا بتونن در کنار این سایه‌ها به استراحت بپردازن. این تسهیلات در جزیره النور این مکان رو کاملا برای خانواده‌ها دوست داشتنی میکنه و کاری رو برای همه از جمله بچه‌ها انجام میده. ستون‌های رنگی فراوانی سر تا سر این جزیره قد علم کردند که مکمل گیاهان زیبا و سرسبز این جزیره هستند. ستون‌های خطی، انتزاعی و چشم‌نوازی که نشون دهنده پیشرفت پایدار محیطی این جزیره است. تورس یک اثر هنری از هنرمند معروف دیوید هاربره. این اثر هنری هرچند که به ظاهر ساده است اما با بازی نور و بازتابش شما رو به چالش میکشه. این اثر هنری که نور رو از جهات مختلف بازتاب میده شما رو مجذوب خودش میکنه. همینطور که میبینید هر نقطه از این جزیره که پا میذاریم یک اثر هنری رو مشاهده میکنیم و این هدف این جزیره است. هدف این جزیره زیباست که شما رو با فرهنگ، هنر و هنرهای دنیا آشنا کنه. شارجه همیشه نماینده فرهنگی، هنری و ادبیات دنیای عرب بوده. برای همین توی جزیره النور هم اون چشم‌انداز رو به وضوح می‌بینید. غرفه ادبیات درست پشت سر من، جایی که اهل کتاب و ادبیات رو دور هم جمع میاره تا بتونن با همدیگه مشاعره کنن، مشاعره و یا گفتگو در مورد ادبیات. اینجا جاییه که شم شاعرانه اونهایی که اهل شعر و کتاب هستن رو به حرکت در میاره و در این محیط آروم با پس زمینه یک آهنگ ملایم یک آرامش بسیار عمیق رو به شما هدیه میده. چه علاقه‌مند به طبیعت باشید، چه علاقه‌مند به فرهنگ، جزیره النور یک مکان بسیار ایدئال برای شما و خانواده شماست که آخر هفته هاتون رو به اینجا بیایید. جزیره النور شما رو از یک زندگی پرهیاهوی ماشینی رها میکنه و به شما یک آرامش در دل طبیعت رو هدیه میده. از اغوا شدن در خانه پروانه‌ای گرفته تا آرامش در یک محیط بسیار زیبا، غرفه ادبیات، جایی که میتونید در دل طبیعت با صدای دلانگیز پرنده ها سپری کنید. جزیره النور تمام تسهیلات لازم رو برای شما و خانواده هاتون تهیه دیده. نمازخانه‌های مجزا و سرویس بهداشتی‌های مجزا. به پایان سفرمون در جزیره شگفت انگیز نور رسیدیم. یک جزیره خارق‌العاده برای شما و خانواده شما. منتظر ما باشید. هفته آینده با برنامه بعدی لبخند بزنید شما در شارجه هستید.
مراقب خودتون باشید. شما رو به خدای بزرگ میسپارم. خدا نگهدار.